ای اجل رحمی نکردی، بردی از بر دخترم. گشته ای تو باعثی قلبی خونو چشمی ترم. چون قلندر چون گدا خود را زنم بر تو جهان، در ازای کرت اطلس کرتهی خود می‌دارم. در ازای کرت اطلس کرتهی خود می‌دارم. زندگی معنا ندارد به جمالی گل جمال. زندگی معنا ندارد به جمالی گل جمال. کر گردد تا نبیند این جهان چشمی سرم. کر گردد تا نبیند این جهان چشمی سرم. من نمیتوانم کنم تقدیم برای چیز، گرچه جایی کار دارم، گرچه من پیداگرم. کاسه صبرم بشد لب ریز میمیرم ز غم. ماتمی آمد به درگاهی دلو با مادرم. ماتمی آمد به درگاهی دلو با مادرم. قدرتی پرواز شادی در دلم دیگر نماند. من که از درد و غمی سوخته خاکستر شدم.
شد آتشی انگیخ مرگش در تمامی پیکرم گفت دل دارد به حسرت نظمی پرسد زوگدار گفت دل دارد به حسرت نظمی پرسد زوگدار بعدی دیگر نمال بر زندگانی باورم بعدی دیگر نمال بر زندگانی باورم با دریغا دخترم صد با دریغا دخترم با عالم جان و دلم صد با عالم جان دخترم با عالم جان دخترم صد با عالم جان و دلم زی پیشی دیده من دخترم رفت زی ملکی هستیم تاج سرم رفت خبر آمد به گوش من زی مرگش شنیده مرگ او فیض درم رفت چه دهشت بود روز مردن او سواری اسب چوبین از برم رفت هزاران آرزو با خویشتن برد ندیده روز شادی اخترم رفت خداوندا بده از جنتش جا بسا خونابه از چشم ترم رفت سنه 14 اپریل سال 1998 در عالی ملایفا طفلکی زیبا به دنیا آمد مادر با خرسندی و آرزوهای زیاد به او گلجمال نام نهاد و تمنا میکرد که در ایام پیری از سایش باشد ولی آرزوهای مادر زارا گلجمال غیرمرگ با خود به خاک خنک برد مادر جگربریان با نوازش های مادرانه او را به وای رسانید او ختم کرده مؤسسه تحصیلات میانی عمومی رقم 3 بود پس از ختم دبستان حجتهایش را به دانشگاه ملی سپارید او عنوان دانشجویی را سزاوار شد در کورس دوم سنه 22 اکتبر سال 2018 در سن 20 سالگی از مرگ نابهنگام این دنیای فانی را ابدا پدرود گفت گلجمال نهال بود گل نکرده درخت بود میوه نادیده جویبار بود آب نرفته گلک بود نشکفته ریحان بود که در زندگی با حسنش با بویش رفتار و خصلت‌های نکویش در دل پیر و جوان راه یافته ولی صد افسوس دختر من از بر من رفت یاران ناگهان زار و تنها ماندم با دیده های خونچکان مرگ نابهنگام آمد برد او را از برم ماندم حیران و تنها من به قدی چون کمان از حضورش بود دنیایم همیشه دلفریب رفت و ماندم عاجز و مهربان چراغی خانه ماهی
بر کمالی من کجا رفتی؟ گلی یک دانم صاحب جمالی من کجا رفتی؟ زی باغی آرزویم نبنی حالی من کجا رفتی؟ تو بپرسیدی روزو شب زی حالی من کجا رفتی؟ به یادت ناله دارم گل جمالی من کجا رفتی؟ به یادت ناله دارم گل جمالی من کجا رفتی؟ جان میخواستمت بینم تو را خوشبخت در عالم، دیم غم های دل را من به شادی های تو برهم. بینایی عمری تو باشد عزیزم سخت و مستحکم، ولی افسوس در داغی تو ماندم با دلی پرغم. به یادت ناله دارم گل جمالی من کجا رفتی؟ به یادت ناله دارم گل جمالی من کجا رفتی؟ دستی پیشوا دادی گلو من شاد از آن بودم، همه بالیدم از تو در بری تو کامران بودم. زی خوشحالی تو مانند نخلی به خزان بودم، به دیداری بهشتی تو از غم در امان بودم. کنون در یادی رویت جانی من دل دارم سوزد، به یادی دختری گل چهره شیرین لقا سوزد. زنک سر را به سنگو از علم سر تا به پا سوزد، به حسرت جانی مادر گشته او آب و ادا سوزد. به یادت ناله دارم گل جمالی من کجا رفتی؟ به یادت ناله دارم گل جمالی من کجا رفتی؟ برای مادر از دست دادن جگربندش، فرزند یکه و یگانه‌اش، ضربه سخت تلخ تقدیر بود. مادر میوه عمر خود را از دست داد، فیغانش به فلک پیچید. گلجمال آرزو در دل، قصه بر لب، اندیشه در سر، با نازهای نهفته از دنیا گذشت. مادری مراد حیران نوحه دارد، از غم دختری با ناز پروریدم، دل و جگرم می سوزد، وجودم درد می گیرد. زندگی در چشمانم مثل شب تار است. آخر برای مادر آسان نیست که
میوه دل خشک را در پیش چشمانش به خاک سپارند. جهان بر من چو ابر درگذر شد، گل سرخم میان خاک تر شد. در این جاده دیگر مرغ امیدم، ز تیری ناگهان بی بال و پر شد. ز طفلیش به یاد آرم همیشه، نواراسا به چشمم جلوگر شد. ندارم من دیگر فرزند ای دوست، تمام باغ عمرم بی ثمر شد. گریستم در عزای دختر خود، ز سوز من همه عالم خبر شد. نیست در بند باره خزان، رفتی از عالم حقیر و بی نشان. روی تو گردید از چشمم نهان، از جهان رفتی تو بی نام و نشان. دخترم و دخترم و دخترم، برترین روزی حیاتم گل جمالم در کفن بود. اختری شوم فلک بر شام تارم خندزن بود. اشک چشمانم به دامانم همه ریخت و بریخت. در تنی بی جان من اندوه و ماتم پیرهن بود. خانه ام بود خالی بی رخسار ماهی دختری من. غصه بارانم کلبه ام از شوم تقدیر من. در میان دختران چون کپک بال و پر همی زد. زیب مجلس زیب دوران زیب هر یک انجمن بود. با سخنهای شیرینش قلبها گل می نمود. دختری من دلربا و دلپذیر و خوش سخن بود. در دم رنگ پریده در کفن او خواب می کرد. برترین روزی حیاتم گل جمالم در کفن بود. برای مادر مرگ فرزند تیغ الماس است، زیرا او فرزند خود جگربند خود میوه عمر خود را از دست داد. از این 3 سال سپری گشت. دخترم از رفتنت 3 سال گذشت. قامتم بشکست و همچون دال گذشت. مرغ بختم در هوای زندگی بی محابا بی بر و بی پا گذشت. ما دست به دام می برداریم تا قبرش پر از نور الهی باشد و جایش جنت باشد. از کوی تو با جان پر غم خیر میروم از کوی تو با جان پر غم خیر باد، با دلی پر آتش و با چشم پر نم خیر باد، با دلی پر آتش و با چشم پر نم خیر باد، خیر باد. گر بود در خاطر بباد، اهل عالم راضی من گر بود در خاطر بباد، من زی عالم میروم بر اهل عالم خیر بود، من زی عالم میروم بر
و با چشم پرنم خیر با دلی پر آتش و با چشم پرنم خیر